8 7 آقا صالحی بگیرا. فکر کردم تایم مسابقه میگه 8 7. نمیخوای بگیری؟ چشم. جا میمونی به خاطر بابا خودت. زدم به خدا. عجب زدی؟ باور نمی‌کنم. دمت گرم. الان با تیپی میای بیرون. من تو مصاحبه‌ام گفتم ریسک آقا صالحی زیاد. خدای اینم نمیخوای بگیری؟ بابا گرفتم خواهم از $10,000 الان اکانت دابل میشه. بگین جهتشو بگین ما نمادش. سلام. امروز نمیدونم چرا خودم انرژیم خوبه، خدا رو شکر. بریم سراغ قسمت دوم دوئل. امروز نکته بازار چیز خاصی نیستش، خبر نداریم، ساعت 6 معامله میکنیم و بقیه چیزا مثل همیشه است. بریم با شرکت کننده هامون آشنا شیم بدون فوت وقت، بعدش هم بریم سراغ مسابقه. فاطمه علیزاده. خب سلام مجدد. بریم سراغ تنها شرکت کننده کل قسمت‌های دوئلمون، خانم علیزاده. خیلی خوش اومدید. یه معرفی، سن اگه دوست دارید، تحصیلات، از کجا شروع کردین لطف می‌کنید. خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. من 28 سالمه، تحصیلاتم کارشناسی هستش، اقتصاد نظری خوندم. چه جالب. 6 ساله که شروع کردم، از همون ابتدا وارد بازار فارکس شدم و مسیرم مشخص شد و دیگه اوکی شدم توی این مسیر، یعنی راهم کاملا مشخص بود از همون ابتدا. خب جالبه، فکر کنم تنها شرکت کننده هستید که اقتصاد خونده اگر اشتباه نکنم. حالا دقیقاً یادم نیست. اون موقعی که با این کار آشنا شدید 6 سال پیش، چیه این کار برای شما جذاب بود؟ جذب چه پارامتری تو این شغل شدید؟ اینکه خودم میتونم برای خودم کار کنم و همه چیز تحت کنترل خودمه. یعنی اونجایی که متکی به دانش خودم میشم، روزمو با دانش خودم، اعتماد با دانش خودم میبندم، این خیلی برام جذابه. که هر روز هی دارم به خودم اعتماد میکنم و این خیلی فکر میکنم که استقلال شخصی و مالی. خیلی اوکیه برام. خودتون آدم خوش شانسی میدونید یا نه؟ خیلی خوش شانس. شما ریسک پذیرید یا ریسک گریز و در ورطه عمل و فعل تهاجمی و محافظه‌کار؟ من ریسک پذیر هستم اما به شدت محافظه‌کار. یعنی ستاپ و طرز کار ریسک پذیره ولی در عمل محافظه‌کار. بله. توی بحث کاری با یه تریدر شریک میشید؟ بله قطعاً. چرا؟ فکر میکنم کسی که تونسته خودش به تنهایی کار کنه و موفق بوده توی حوزه شراکت هم میتونه که خب شاید اون تنهایی موفق بوده، کار گروهی نتونه بکنه. خب ببینید کسی که تونسته از عهده این کار بر بیاد قطعاً یه لایف استایل خیلی دقیق و منظمی برای خودش ساخته توی زندگی با یه برنامه خیلی دقیقی و فکر میکنم که توی شراکت هم بتونه اوکی باشه و موفق. برگردید به اون موقعی که شروع کردید، روز اول تو یه جمله چه توصیه‌ای به خودتون میکنید؟ یکم بیشتر جدی بگیر. جدی نمیگرفتی؟ نه اصلا. یعنی من اینجوری بودم که هی مدام اساتیدم هلم دادن رو به جلو. اگه از این زندگی کاریتون تو این حوزه یک فیلم میساختن اسمش چی بود؟ لوک خوششانس. اساسا به شانس باور دارید؟ به شانس که باور دارم، ولی خب اساتید خیلی خوبی هم داشتم و مسیرم خیلی خوب مشخص شد از همون ابتدا. یعنی مثل بقیه دوستان نبودم که هی از این شاخه به اون شاخه با این سبک آشنا بشم یا با یه سبک دیگه آشنا بشم، ببینم اصلا مدل من نیستش، نمیتونم باهاش ارتباط برقرار کنم. این اتفاقا هیچ کدوم برای من نیفتاد. آره خب واقعا یه همچین چیزایی به خوششانسی یکم میخواد. خب بریم سراغ سیستمتون. یکم از روش تحلیلتون به ما بگید، چجوری معامله میکنید، چجوری تحلیل میکنید؟ من تحلیلم بر اساس حجم هستش، یعنی با استفاده از حجم لول های کلیدی رو به دست میارم و حالا با استفاده از پرایس اکشن اون لول ها رو یکم بهینه تر میکنم برای نقطه ورودم. بچه من یه نکته بگم، ما تو دوئل چون دیدید که چه شکلیه، قسمت اولش هم پخش شده، چون افراد با هم باید دیالوگ داشته باشن، خیلی فکر کردیم باید سیستمشون یکم شبیه به هم باشه وگرنه حرف مشترکی در میان نخواهد بود. برای همین حالا قسمت شد در 2 قسمت دوئل دانشجوهای من که اصلا نبودن و سعی کردیم 2 نفری که میان حرف همو بفهمن، برای همین سیستم هاشون به نسبت شبیه همه.
این هم که البته دانشجوی من نیومدن، قصد و غرضی توش نبود، کاملا شانسی بود دیگه، چون پارامتر ما اینجا زیاد داریم. خب سیستمتون دنبال چه جنس حرکاتیه؟ شارپ، یه چیز نرمال؟ سیستم این من چی رو میگیره؟ متوجه شدم بیشتر دنبال حرکات رنج و کوتاه هستش، چون که من در حرکات پولبک بیشتر وارد میشم و حالا اگر این حرکات رنج باشه، برگشت بزنه، شما این میگین ساختار بازار رنج باشه به نفعتونه. بله. خب اوکی، این سوال بعدیم بود، الان جواب دادید. نه، خب. اون حرکتی که سیستم شما میگیره، حرکت یعنی شما کوچیک. خب جنسش کوچیکه، آره. کوچیکه دیگه. کوچیکه دیگه. شارپ نیست، تند و تیزه. نه، من اگر حرکات شارپ نباشه بازار بیشتر میپسندم، چون که حرکت های کوچیکو دوست دارم و حالا چون که ریواردهای کوچیکی میگیرم از بازار، به خاطر همین حرکت های کوچیک برای من بهتر هستش و من پوزیشن های بیشتری میتونم بگیرم. خب پس بریم سراغ بعدی. وین ریت شما بیشتره یا ریسک ریوارد؟ قدرتش رو کدومه؟ وین ریت. وین ریت. بسیار خوب. خب این نمودارم باید زحمت بکشید که برای ما بکشید. چگونگی حرکتش 2.5%، جهت حرکت 2.5%. توی همون بین اون دوتا خدچین. قبلا هم توضیح دادم که چرا این نمودار پرینت شده است، چرا رو تبلت ما بهشون نمیدیم. در سیزن 1 توضیح داده بودم چرا. چون تحلیل هایی که ازش میاد، نکات و پوینت هایی که ازش بیرون میاد متفاوت میشه. شانسی شما گفتین دنبال رنج هستید. بله. نموداری هم که به شما افتاد تو این سری بله. رنج هست. البته هرچند که ربطی به آینده شاید خدمت نداشته شما. باشه. بسیار خب، بریم با نفر بعدی آشنا بشیم، بریم سراغ مسابقه. امیرحسین صالحی. خب بریم سراغ شرکت کننده دوممون، آقای صالحی عزیز. مرسی که تشریف آوردید. خواهش می‌کنم. یه معرفی، سن، تحصیلات، از کجا شروع کردید؟ امیرحسین صالحی هستم، 28 سالمه، تقریبا 5-6 ساله تو این مارکت هستم. خب اول با بورس تهران شروع کردم، ولی خب به مرور اومدم سمت فارکس و این یه خلاصه از مسیر کاریم بود. تحصیلاتم هم ارشد مدیریت بازرگانی دارم. بسیار عالی. اون موقعی که با این کار آشنا شدید، چه چیز این کار شما رو جذب کرد؟ اینکه همه دنبال پولیمو میدونم، مثلا گفتید از این راه پول در آوردن این خوبی رو داره، این ادوانتیج رو داره. چی بود؟ خب خیلی صادقانه بخوام بگم، واقعا ورودم به خاطر اون در واقع سبز هایی که توی مدیا نشون میدن، اون درآمد دلاری و اون رفاه و که خب این تو ابتداش بود، ولی به مرور که اومدم و بیشتر آشنا شدم و متوجه شدم اینکه خودم میتونم تمام نیازهای خودم برطرف کنم و اینکه توی آرامش نسبی بتونم توی یعنی اتاق همون خودم تنها بودنه و استقلاله. دقیقاً اون تنها بودنه، اون آرامشی که خودم میتونم واسه خودم بسازم، حالا پیشرفتم به خودم مربوطه یا ضرری هم که بکنم به خودم مربوطه، این باعث شد که خیلی جذبش بشم و موندگار بشه این مسیر. خودتون آدم خوش شانسی میدونید؟ اصلا به شانس اعتقاد ندارید یا خوش شانس نه، نیستید؟ به شانس اعتقاد دارم ولی اصلا آدم خوش شانسی نیست. ریسک پذیرید یا ریسک گریز، محافظه کار یا تهاجمی؟ ریسک پذیرم و تقریبا میتونم بگم تهاجمی. ریسک پذیر تهاجمی، دوتاشون همسو هم. با این تریدر ازدواج میکنید؟ اصلا. چرا؟ به نظرم خب فضای کاری ترید خیلی نوسانات زیادی داره و خب خود زندگی
متأهلی هم نوسان‌های زیادی رو داره تو مسیر. بعد ترکیب این دوتا به نظرم چیز دیگه جذابی در نوسان میاد. عجیب غریبی میشه. آره ترجیح میدم طرف مقابلم یک شغل و یک کریر حرفه‌ایش یک مسیر باثبات‌تر و آرومتری داشته باشه. برگردید به اون روز اول که وارد این کار شدید. چه توصیه‌ای به خودتون میکنید توی جمله؟ بیشتر صبر کن. همین. هیچ چیزی به اندازه صبر این مسیر نیاز نداره. چون هیجانات زیاده. دقیقاً. اومدم یه چالشی که مطرح کردیم در مورد WM مارکت بهتون بگم. ما اومدیم چالش گذاشتیم با اطمینان و اعتماد به نفس. اگر شما کارگزاری رو پیدا کردید که از نظر قدمت، اسپرد، بیمه‌ای که داره، دقت نمودار، تنوع اینسترومنت های قابل معامله و مهمتر از همه قدمت کارگزاری، اگر پیدا کردید که شرایطی بهتر از WM مارکت داشت، بیاید به من بگید. این یه چالشه. میخوایم ببینیم چیزی پیدا میکنید یا نه. خودم در طول این همه سال میدونم که وجود نداره. اگر از زندگی کاریتون تو این حوزه یه فیلم میساختن اسمش چی بود؟ به نظرم لب مرز. خیلی وقتا توی مسیر کاریم به مرز رسیدم و داشته همه چیز منحل میشده ولی برگشتم. بریم سراغ سیستمتون. یکی من روش تحلیلتون و معاملتون به ما میگین. روش تحلیلم خب بر حسب حجم و در واقع دیتاهای لول 2 و خب اینسترومنت هایی که معامله میکنم عموما نزدک و داو جونز هستش. از وی وب خیلی استفاده میکنم و سعی کردم به مرور خیلی سادهش کنم. سادگی توی سیستم معاملاتی به نظر من خیلی چیز مهمیه، چون شما وقتی که میشینید پای سیستم فشار میره بالا، استرس میره بالا، خود اون اجراش رو اکزیکیوت کردن دقیقاً خیلی سخت میشه. پس هر چی ساده تر باشه باعث میشه که شما بتونید اینو هر روز تکرار کنید، درست انجامش بدید. بچه‌ها من یه نکته بگم. یکی این که من تو این برنامه در مورد روش ها قضاوت نکردم، توضیح هم ندادم، چون موضوع این برنامه نیست. در مورد سادگی هم که ایشون گفت، اگه بچه‌ها تامنیلش رو بذارن، یه دونه محتوا تو یوتیوب داریم، هنر ساده دیدن، که من توضیح دادم آیا ساده هست یا نه، کجاش باید ساده بشه، کجاش باید پیچیده باشه و حالا بحثایی که داریم. سیستمتون دنبال چه جنس حرکاتیه؟ حرکات ترند و منظورم اینه که شارپ یا نورمال یا ترجیح میدم که نورمال باشه، و چون وقتی که مارکت خیلی شارپ میشه نوسانات بالا میشه و خب وقتی هم که ممکن استاپمون رو بزنه، پس ترجیح میدم یک موو نورمال داشته باشه و روزو با همون موو تموم کنم. بازار چه جوری حرکت بکنه برای شما خوبه؟ رنج باشه، نورمال کل روزو حرکت بکنه، درجایی باشه، درجاییش کوچیک باشه، بزرگ باشه؟ بهتره بگم رنج باشه، ولی رنجی که گام بزرگی داشته یعنی باشه. درجایی توی کانال بزرگ. آره توی کانال بزرگ. مثلا قدرت سیستم شما روی وین ریت یا ریسک بری بار؟ روی ریسک بری بار. روی ریسک بری بار. این با اون ریسک پذیری و تهاجمیه همخونی داره. بسیار خوب. این نمودار رو هم برای من لطف بکنید بکشید. چکرم. آره من توی مسابقه در مورد روش ها صحبتی نکردم که مثلا نظر من در مورد روش ها و سبک ها چیه، چون جاش اینجا نبود. هدف این مسابقه چیزهای دیگه ای بود. بسیار ممنون. متشکرم. مرسی. بریم قوانین رو ببینیم و بریم سراغ اصل کاری، ببینیم امروز چی میشه، چه دروغایی به هم میگن، چه راستایی میگن، چی میشه. ممنون. همچنین. خب بریم قبل از اینکه مسابقه شروع بشه من قوانین دوئلمون رو توضیح بدم. نمیخوام حوصلتون سر بره، زود بگم. ما قوانینی که قبلا داشتیم، حداقل 2 تا ترید و ریسک ثابت و با ربات بگیرن و اینا سر جاشه. خب چه چیزی در دوئل تغییر کرده و تغییر مهمیه؟ بچه‌ها باید وقتی یه معامله‌ای میگیرن دلیلش رو توضیح بدن. این وسط میتونن هم دروغ بگن، میتونن الکی بگن من دارم اینو میگیرم به این دلیل، ولی واقعا نگیرن. شما بیننده اینو متوجه میشید، همون لحظه میبینید که این شخص داره دروغ میگه، اما حریفش این رو نمیدونه. زمان مسابقه هم تغییر کرده. مینیمم ما نیم ساعته،
ماکسیموممون 1 ساعته. بین این زمان، یعنی از نیم ساعتی که رد میشه، هر وقت 2 نفر با هم توافق کنن، چون حساب همو نمیبینن، نمیدونن کی سودش بیشتره، هر وقت با هم توافق بکنن که مسابقه تموم بشه، مسابقه میتونه تموم بشه. توافق هم نکنن دیگه 1 ساعت ماکسیمومشه و جمع میشه. بقیه قوانینمون سر جاشه. در مورد اوپنینگ سشن هم باید توضیح بدن. هر کدوم رو نمادی که من میگم باید بگن به نظرشون در طول سشنی که داریم اون نماد بالا میره یا پایین میاد یا به چه شکلی هستش. همین، بریم سراغ مسابقه. خب اومدیم سر مسابقه، موضوع اصل کاریمون. قبلش یه نکته بگم، توی صحبتامون متوجه شدیم خانم علیزاده قبلا تجربه مهمانداری پرواز رو هم داشتن. یه سوالی که فکر میکنم مهمه اینه که اونجا درس و نکته‌ای داشت بحث اوییشن هوانوردی که تو این حوزه ازش استفاده کنی؟ قطعا داشتش. این بخشی که مربوط به مدیریت استرس و یکم ریلکس بودن و اینجور چیزا میشه بی تاثیر نبوده. این شباهت داشت. بله. خب خب شما یه تحلیل در مورد سشن بدین. به نظرتون شما روی نزدک تحلیل رو بدین، شما روی داو جونز. خانم صالحی شما شروع بکنید. والا نمایی که من امروز میبینم حس میکنم یک سری حرکات فیکی داشته باشه و بعد ریزش رو تجربه میکنیم. مخصوصا که امروز هم خبری نیست خیلی، یعنی به روز گذشته نمیتونیم به خبر روز گذشته نگاه کنیم. تنها اتفاقی که این هفته داشتیم تحلیف ترامپ بود که من برداشتم یک ضعف رو روی بازار سهام میبینم. بسیار خوب بچه‌ها، برای اینکه بدونید امروز که ما داریم ضبط میکنیم 23 ژانویه 2025. خب خانم علیزاده شما بفرمایید روی داو جونز. برای داو جونز من احساس میکنم که امروز بازار ریزش داره، یعنی یک کم الان این که نزدیک. آره نگاه کردم. روش توضیحی به ما نمیدی؟ آها، اگر میخواین خب بیارم. بله بیارید. رو هم چارتم بیارم. من همچنان احساس میکنم که بازار یک کم ریزش داشته باشه به سمت پایین. خانم علیزاده خیلی مختصر گفتم، مفید. خب بریم ببینیم چی جوری میشه. 5 دقیقه دیگه بازار باز میشه. صحبتی داریم؟ نه، امیدوارم روز باشه که یک کم شانس همراهی کنه. شانس این نظر که امروز روز سیستمه باشه. دقیقا. شما؟ من برای آقای صالحی دعا میکنم که شانس همراهیشون کنه امروز. درست. خب خوبیش اینه که حالا البته ما هم همین هدف رو داشتیم، طوری تنظیم کردیم که افرادی که در دوئل با هم شرکت میکنن حرف هم رو متوجه بشن، سیستم شبیه باشه. خوبیش اینه که این المان رو داریم. قبل برنامه شما فرمودین که فقط روی نزدک کار میکنید. بله. شما گفتین هم داو جونز هم نزدک. حواستون به این باشه که دروغایی که به هم میگیم مرتبط باشه. یعنی طبیعتا رو داو جونز به ایشون دروغ بگید مهم نخواهد بود براشون. شما میتونید در مورد هر دوش نظر بدید و ببینیم چی میشه. خیلی امیدوارم روز خوبی باشه دیگه. حالا هم برای من هم برای خانم علیزاده. ان شاءالله. فارغ از اینکه حالا نتیجه هرچی باشه، نظرم روز خوبه. امروز استودیوی ما طبق معمول سرده. طبق معمول که بعضی قسمت‌ها سرد نیست، امروز دوباره سرده. یاد آقای شیخیان بخیر که یادتون باشه گفت اگه ببریم دوباره باید بیایم اینجا که برد. فینال هم اومد، البته خدا رو شکر دست پر برگشت. $2000 رو برد. قسمت بعدی هم فینال دوئلمون پخش میشه که $1000 جایزشه. جایزش کمتر شد چون احتمال بردن و تعداد شرکت کننده ها کمتر. بسیار خوب، 4 دقیقه دیگه بازار باز میشه. چیز داریم بگین؟ نه واقعا حرفی نیست فعلا. ببینیم باز چه. ترجیح میدم رو مارکت صحبت کنیم. امیدوارم که یه نوسان خوبی داشته باشه و کم نوسان نباشه. این بیخبریه تأثیر نذاره روی روند مارکت و خب باب میل منه که یک روند خیلی ترتمیزی داشته باشه از حرکت‌های شادو و حالا فیک ها نبینم دیگه. چیزی که باب میلم حقیقتا. چطوری آقای صالحی؟ من عالی. استراتژی تغییر ندادین شما خانم علیزاده؟ برای مسابقه؟
آره دیگه بالاخره. چرا یکم نه خیلی بهینش کردم که کوتاه تر. بهینش کردی؟ آره. خیلی کوتاه تر باشه، خیلی وقت گیر نباشه برام. سریع ورود و سریع خروج. آره. همین کار کردم باش. یعنی یه سری از تریگرهای ورودمو که مثلا توی لایو معمولی میتونم بیشتر براش تایم بذارم و اونا رو بهینه تر کردم. من تقریبا دست نزدم. شاید یکم دیفنسیو تر اجرایش کنم ولی دستی نزدم. من مطمئنم شما نه به خودت. به خدا آره. من خیلی آقا، استرس فروتنی- داری. آروم باش. فروتنی و مارکت شروع شد. چیه؟ میگم مارکت شروع شد. چیزی نگو. چی؟ خب مارکت شروع بازار شروع شد. بازار شروع شد. مارکت باز شد. مارکت چقدر آروم حرف زدی یه دفعه آقای صالحی. احساس کردم که آقای صالحی از همین کندل اول فکر کنم بابا نه به خدا. دارم من نگاه میکنم صرفا. سریع کندل اول رو زد. هنوز مونده تا تموم بشه. آقا یه سوال، یکی از چیزایی که برای ما مهمه میگیم سوداگرا باید رو CFD کار کنن چیه؟ اینکه میتونیم روش لورج داشته باشیم دیگه، چون میخوایم سوداگری کنیم، خرید و فروش کنیم. خب ما این لورج رو که داریم، WM مارکت لورج زیاد میده، واقعی هم میده، چون بعضیا هستن لورج رو میدن اما اون استاپ آوت لول شما رو هم میبرن بالا، یعنی عملا انگار الکیه یا مارجیناتون رو زیاد میکنن. خب چون این اتفاق تو WM مارکت نمیفته. حالا میخوام چی بگم؟ لورجتون جدا، WM مارکت 20% هم کردیت میده به شما. یعنی اگه مثلا $10,000 داری، جدای از لورجی که داری، با $12,000 میتونی معامله بکنی. دیگه چی میخوایم؟ از این بهتر. خانم علیزاده جنگ روانی زود دارید آغاز میکنید. نه بابا، میخواستم ببینم استراتژیتون از کندل اوله یا نه باید صبر کنین تا قشنگ بیوپت یه ذره فشار وارد بشه بعد چی؟ بعد رو جنگ روانی ها شروع کنیم. فشار وارد بشه؟ بر چی فشار وارد بشه؟ خدا نکنه بهتون فشار وارد الان بشه. دعواشون میشه. کندل دومم زد آقای صالحی. الان تو پوزیشنین دیگه. نه به خدا. آقای صالحی جانم. این همون پوزیشنی بود که میخواستی نه؟ نه والا. شارپی بود دیگه. مگه نگرفتی؟ نه والا. کندل دوم قشنگ شارپ رفت بالا. دارم فکر میکنم که امروز روزته ها آقای صالحی. نه باور کن. کندل سومی هم که قشنگ شارپی. به خدا اگه نگرفته باشی ازت ناراحت میشم. رو دومی خوب میتونستی بگیری. ریورساش هم سنگینه. به خدا رو دومی خوب میتونستی بگیری. نگو نگرفتی که ازت ناراحت میشم. به به. بابا این پوزیشنی میگیرین دلیلش رو باید توضیح بدین. به به. پوزیشنی که گرفتم طبق استراتژیم بود، فقط یه ذره. خب همون رو در یک جمله توضیح بدید. جهتش، نمادش چرا؟ نزدک گرفتم، بای نزدکه. چرا؟ بالای بیوپه، ولی خب حس خوبی بهش ندارم. حالا ببینم چی میشه. چرا حس خوب بهش نداری آقای صالحی؟ چی بگم؟ چرا که والا کندلی که ورود داد کندل خوبی نبود دیگه. چرا گرفتی پس؟ دیگه استراتژی دیگه، نباید سلیقه رو روش اعمال کنی. نه به نظرم کندل خوبی بودش. قشنگ میشد. تاییدیه خانم علیزاده. تاییدیه ها یه وقتی با میل ما کار نمیکنه. خب استراتژی خودته. بله. کسی مگه مجبورت کرده بود؟ صبر میکنیم. هر آنچه که بر صلاح است ان شاءالله پیش میره. خلاصه ترش میشه هرچه پیش آید خوش آید.
اسکرینتون ضبط نبود؟ نه الان زدمش. همین الان زدمش. شما اسکرینتون داره ضبط میشه؟ جهان بله. اوکی. با ربات مشکل نداریم؟ چرا؟ پوزیشن اولم یه ذره دیر اکزیکیوت شد ولی خب اوکی. خانم علیزاده پوزیشنی که گرفتی توضیح دادی؟ نه یادم رفت الان بگم. اگه همچنان بازه توضیح بده. آره بازه. بگین چی گرفتید، رو چه نمادی، چرا؟ من رو نزدک گرفتم، بای گرفتم، یه ریجکت از ویوب داشتم. منم پوزیشن دارم الان روی نزدک، بای نزدک. چرا؟ اومد میخواست بریزه ولی هم به دیوییشن یک هم به خط اصلی ویوب ریجکشن داد و بعدش ورود کرد. خانم علیزاده دیگه پوزیشن اول گرفت دیگه آقای سکوت محض جاری شد. قشنگ خانم علیزاده ما اونیه که مسافرای یه می‌خواستی. قطاریم. خانم علیزاده استاپ بخوریم جفتمون ما هم استاپ میخوریم. سخت نگیر. چرا؟ نه من جفتمون با این نزدیکیم دیگه. چه ربطی داره؟ نزدیکی که بریزه استاپ من و شما رو با هم میزنه. شاید تی پی و استاپتون نه جای بابا، مختلفی آره. باشه. شاید. اصلا این چه دیدی آخه آقای صالحی؟ شما با یه دید داری نگاه میکنی، من با یه دید دارم نگاه میکنم، حتی اگه چارت یکی باشه. من هر جا احساس کردم میتونم پوزیشنم رو دستی ببندم. بله. هر کاری بخواید بکنید آزادید، فقط وقتی پوزیشن رو میگیرید حق ندارید استاپش رو برعکس جهت باز کنید، چون ریسکتون جابجا میشه. آره. تا الان باب میلت بوده آقای صالحی؟ نه والا فکر کنم با میل شما بیشتر بوده خانم علیزاده. چرا؟ مارکت مووی نداشته تا الان که. قشنگ کندل اول دوم این همه. باشه رو کندل اول دوم مگه شما پوزیشن میگیری؟ الان خب شاید استراتژی شما باشه. نه تو استراتژی من نیست. اگه بود که میگرفتم. کندل اول و دوم. نه حقیقتا خانم علیزاده استاپ دادم. استاپ دادی؟ اشکال نه، حالا مونده. آره بابا استرس زمان نداشته زیاده. باش. گفتم که یا منفی بزرگ یا یه مثبت خوب. حالا اینکه کدومش سهم من باشه رو نمیدونم. ایشالله مثبت بزرگ. بیشتر. این فروتنی شما واقعا ستودنی خانم علیزاده. قربون شما. سلامت باشین. نشون میده که شما اخلاق حرفه‌ای همیشه رعایت می‌کنید. فرقی نداره آخه، شما ببرین انگار من بردم. برای ما همینطور. خدا شاهد، جدی دارم میگم. از پوزیشن اومدیم بیرون؟ شما اومدی بیرون؟ نه والا ما میمونیم. ما یا استاپ یا تیپی. آها باز گذاشتیش. آره ما اهل بستن نیست. به نظرم پوزیشن دومتو باز کن آقای صالحی. نه ما اهل اضافه کاری نیستم خانم علیزاده. چرا؟ نه خب اصلا بسید. اضافه کاری نیست، قانون برنامه است. 2 تا پوزیشن رو حالا باید داشته دو باشی. تا پوزیشن وقت هست یه رو گذاشته. عجله کار شیطونه. آن تا آخرین لحظه حرکت شارپی داره میده ها آقای صالحی. وسوسه میکنی خانم علیزاده، من میگیرم اون وقتا. جدی نگاه کن داره میده آخه. یه کندل قوی بذار زد یه رفت حالا. سقفی بشکنه بعد شارپی که سقف نشکونه که شارپی نیست. یه سقف حداقل بی‌ارزش. خب آخه ببین اشکال نداره بذار بگذره. POS داشتیم ما. نمیخوای بگیری؟ چشم. همین جا الان میمونی.
جا میمونی به خاطر بابا خودت. زدم به خدا عجب زدی؟ باور نمی‌کنم. دمت گرم. الان با تیپی میای بیرون. حجم اضافه کردم صرفا که دوتاش هم بگیرم دیگه. حالا ببینیم چی پیش میاد. چه خبر آقای صالحی؟ والا خبر پیش شماست خانم علیزاده. چرا؟ من این همه دارم کمکت میکنم. قشنگ حرکت چارپیا رو نه، بهت گفتم و دست شما درد نکنه. استراتژی تو نمیدونم. فقط چون گفتی حرکت شارپی دوست داری من دارم بهت اعلام میکنم. آخه اینا که اینا اصلا شارپی نیستش. عزیزم یعنی مووی نخورده از اول سشن خب. تا الان. بذار ببینیم چقدر تکون خورده. قشنگ یه بی او اس داشتیم دیگه موو چی میخوای؟ مووی بیشتر. بابا حالا ریوارد کمتر بگیر بیا بیرون. کوتاه بگم خلاصه یه چیزی که خیلی مهمه، روی دیپازیتی که در حسابتون هست بدون کار اضافه میتونید سود روز شمار بگیرید. تشریف ببرید تو کابین معاملاتیتون، لینک های سایت در کپشن هست، توضیحاتشو ببینید و یقینا ازش استفاده کنید. بی او اس دوم هم داریم به نظرم. نظرته؟ اعتقاد ندارم. نظرت نیست؟ نه 45 ثانیه است هنوز مونده تا کندل بسته بشه. به چون نظرم نماد جهت هم بگید. میریزه. من احساس جفتمون میکنم روی نزدکیم فعلا. یه جهتی؟ بی او اس داریم به سمت بالا. این صحبت هایی که دارید میکنید برای بالا رفتن یا برای پایین رفتن؟ من میگم بالا رفتن. آقای صالحی جانم. بی او اس رو حال کردی؟ نمیدونم آخه شما چی رو بی او اس میگیری. یا- یعنی که میگه من بی او اس نمیگیرم. البته که من واسم بی او اس اهمیتی نداره ولی خب در کل. خب خودت گفتی شکست دوست داری. نه والا من گفتم یه موو خوب دوست دارم. که گفتی هیچ- یه چیزی شکسته بشه. چی شکسته بشه اصلا آقای صالحی؟ سوال واقعا چی شکسته بشه؟ چی من شکسته بشه شما دوست داشته باشی؟ عجب. عجب. ببینیم سقف رو میشکونه یا نه خانم علیزاده. نظرت اینه که میشکونه یا نه؟ من نظرم اینه که مهم اینه که دل تریدر شکسته نشه. واقعا. آره واقعا. خیلی جالبه، بازار یا میره بالا یا میاد پایین، دو جهت. اما ببینید چقدر پیچیدگی داره، چقدر سخت میشه. البته که برخلاف تصور عموم این نمودار فقط بالا و پایین نمیره، یک حالت سومی هم وجود داره. اون حالت سوم اینه که با توجه به اون مقیاس دید امکان داره درجا بزنه. درجا تعریفش یعنی جایی که چه بای بگیریم چه سل استاپ میخوره، که این هم ربط یعنی بر اساس اون سیستم معاملاتی و بر اساس اون مقیاس دید تعریف میشه. یه چیزی شاید برای من رنج باشه برای یکی دیگه نباشه و برعکس. پس بازار دو حالت نداره، سه حالت داره. اینو حواستون باشه، چون رو همین بیس این موضوع که خیلی‌ها فکر میکنن بازار دو حالت داره، خیلی داستان سرایی میکنن که اشتباهه. آقا صالحی جانم خانم علیزاده. خدای دوست داری بهت بگم یا نگم؟ شما هر چی بگی ما استفاده میکنیم. استفاده میکنی؟ بله. الان دیدی این حرکت شارپی بود؟ این بله. دیگه واقعی شارپ نبودش؟ بله. نبود خدایی؟ چرا؟ بابا من دارم تایید میکنم خانم علیزاده. من عجبا. الانو دیگه بگیر آقا صالحی. چشم. چی در چه جهتی چه نمادی؟ به نظرم بای بگیره حس نزدک. میکنم اون موس خانم علیزاده فقط دور ساعت داره تکون میکنه. سمت نه متا تریدر نمیره. من امیدوارم خانم علیزاده یادش مونده باشه که ما این علامت رو داریم برای دروغ گفتن. حس میکنم اصلا اینکه سمت زیاد استفاده متا کنه. تریدر نمیره این ببین موس. آقا فقط صالحی داره مثل یه ببین آقا صالحی به نظرم الانو دیگه بایو بگیر چشم. همین الان وایسا رو من نزدک. ست کنم. یه لحظه. ست کردی؟ بله. دمت گرم. آقا صالحی اون یکی قبلیه رو گفتم گرفتی؟ بله خانم علیزاده. به خدا من سود 3-4 تا نداد؟ گرفتم. سود نداد. نه دیگه. 3-4 گفتم تا تمرکز منو گرفتی؟ به هم ریخت. خانم علیزاده. من دمت همش الان- گرم. الان من استاپ خوردم. پره. بابا یه دمت روز من گرم. تریدینگ 3-4 تا ضرر گرفتی. درست کردم. تو درست نیست خانم علیزاده. چرا؟ دارم این راهنماییت رفتار- میکنم. این رفتار خلاف حرفه‌ایگریه.
فروشنده حرفه‌ای میشد اینا. من آره خانم علیزاده اگه تو هر حوزه‌ای هم میرفت موفق. اینو گرفتی، این عالی بودا. اینو ما خودمونم خدا برای شده برادرم میبریم. اصلا بردم. من مامانم دیشب من بردش، خیلی استفاده کردیم، خوب بود. این دایره کشیدنی که آقای صالحی گفتن، ما یه نشونه‌ای گذاشتیم که در ادیت بچه‌ها متوجه بشن. جایی که بچه‌ها دروغ میگن، دایره قرار شده دور ساعت ویندوز بکشن با موس، اونو میگن. خوشحالم برات آقا صالحی. همچنین. بازار همون جوری بوده که خواستی. ای بابا. خدا شاهده. باور کنید که دیروز پریروز بود بهتر بود. البته خب دیروز پریروز شاید استرس مسابقه اضافه میشد، اشتباهات پیش میومد. بالاخره اشتباهات هم هست دیگه. ببین قشنگ بازار هنوز داره میره به سمت بالا، پرقدرت. انشالله. ایتیارش خوابیده یه ذره خانم علیزاده. مگه با ایتیارم کار میکنی؟ بالاخره نگاه میکنیم. چه منظور نخوره. کانسپتشه، یعنی چقدر رنجش کوچیکه. استادی آقا ای صالحی. بابا ما من تا دیروز نمیدونستم ایتیار چی. ATR یه برند هواپیما. میگم این اغرب این موسم میچرخه اصلا توی دستگاه خانم علیزاده آروم نمیگیره. هرچی ما موس یه بره فقط مثل یه تماشاچی داریم نگاه میکنیم. خانم علیزاده خدای من اگه حرکت شارپی میخواستم تا الان 2 تا قشنگ راحت گرفته بودم، چرا پرسود. نگرفتیم؟ خب چون من حرکت شارپی نمیخوام. به یک مسابقه است خانم این علیزاده. طبق استراتژی من استرس نیست. داشتیم کار کنیم بابا، یه هیجانی حالا سود که نمیشه آخرش. چرا هیجان اکانت ببر؟ دموه به خدا بالا رو نگاه مارکت کنید، که همیشه هیجانه، ولی زده. من حرکت شارپی اصلا دوست ندارم. اصلا یه سر میره بالا یا آروم، پایین. متین. هیجان مگه نمیگی هیجان؟ متین به چه کارت میاد؟ من که شما بیا تردیستوری ببین. آقا من تو صالحی، مصاحبه‌ام گفتم ریسک آقا صالحی زیاد. خدای اینم نمیخوای بگیری؟ بابا گرفتم خانم از $10,000 الان اکانت دابل میشه. بگین جهتشو بگین ما نمادش. این چی بود؟ رو نزدک من میگم بای بگیره آقا صالحی. اکانت دابل میشه همین الان. بالاخره یه منطقیه. 8 7 آقا صالحی بگیره. بابا فکر کردم تایم مسابقه میگه 8 آقا صالحی. نگاه میکنیم. خدایی من میگرفتی، نگرفتی ضرر کردیش. بالاخره ضررم مال آدمیزاده خانم عزیز. هست، ولی من هی دارم بهت دنیاه. راهنمایی میکنم. پول چریکه کف دست خانم علیزاده، انقدر استرس نگیر بابا بذار. بابا این که تماشا اصلا کن. پولی نداره، حساب دموه. ای بابا. الان که نمیاد به حسابت مستقیم. تو این روزایی که وقتی به قول آقای صالحی ATR بازار کم میشه، حجم کمه یا خبری نداریم، دیدن نبض بازار خیلی مهمه و این میسر نیست مگر با اینکه اون نموداری که ما داریم میبینیم به اندازه کافی سرورش دقت داشته باشه که بتونیم از روش هم گپ ها رو و هم نبض بازار رو تشخیص بدیم. سرعت تیک خوردن این پوینت بسیار مهمیه در انتخاب کارگزاری، چون خیلی ها هستن نموداره نه اینکه غلط باشه این رفته بالا اون یکی بیاد پایین، نه دقتش کمه. فرض بکنید شما یک تصویری رو دارید میبینید، یه جا کیفیتتون 144 پیکسله، یه جا 4Kه، تصویر همونه اما کیفیتش فرق داره. این خیلی مهمه. آقا صالحی اینم نمیخوای بگیری؟ نه والا من دیگه بستم. تو رو خدا نه جدی بستی؟ میگم. آره باور کن میبندم الان من. بابا چرا ببندی؟ بابا بسته دیگه خانم علیزاده. چقدر شما چقدر اعصابت خورد شد؟ نه بابا. ای بابا چقدر حرف میزنی خانم علیزاده. بس کن دیگه. اتفاقایی که تو دوئل میفته اینه که سودتون رو بتونید نگه دارید. هی همه صحبت میکنن نمیدونید طرف چقدره دقیقاً. و تکنیک اصلی خانم علیزاده است. آره. شانتاژگری. دست درد نکنه آقا صالحی. دست شما درد نکنه. بیا و خوبی کن. حتی اگر هم منفی بشید کسی که کمتر منفیه میبره. باز اون هم حتی باید مواظبش باشیم، نه اینکه بگیم ما که منفی شدیم بریم تو فاز قمار، چون تو اپیزودهای فصل اول یه بار یکی این کار کرد بدتر شد. بیا و خوبی کن آقای صالحی، مگه نه؟ من یکم بچه‌ها رو تنها بذارم، الان با هم دعواشون میشه، من اینجا نباشم. آقا صالحی جانم. خوبی؟ عالی.
درجه 1. خدا رو شکر. خوشحالم ریجکشن بعدی برات. هم که داره میده و به خدا چی میده؟ ریجکشن بعدی چه آره. نمادی چه جهتی؟ نزدک روی ویوپ، البته روی دیوییشن 2 ویوپ. قشنگ. آها خب. حق با توه آقا صالحی. ماشاءالله انقدر استادی هیچی نه ندارم والا بهت ما بگم. ما اصلا شوخی بیش نیستیم. کی تموم کنیم آقا صالحی؟ هر وقت که شما بگیم. از 1 دقیقه دیگه هر وقت با هم توافق کنید تموم میشه که میپرسم در بازه های از زمان. واقعا من خودم پوستم کنده شد. یه لحظه احساس آره که والا. الان بلند میشه میگه ساکت شو بس دیگه. کن، بس بس کن. اه تموم کنیم خانم عزیزاده. نه. مگه به نظر نگفتی من شادوی اشتباه باشه. آقای سام میتونه مگه دانش من نگفتی تو این لحظه شادوی کم باشه. آقا، خانم. اصلا باشه. شاید من دارم شما رو گمراه میکنم. یه لحظه ریلکس باش. نه، من ریلکس. مگه نگفتی شادوی خوبی داره؟ این نگاه کنید ما همیشه که کار میکنیم همیشه یه ایکویتی بیکار هست هرچند که موضوع به معاملات ما هم مرتبط نمیشه. آره نه من توی سشنم خیلی سمونبک نبودم. آره مخصوصا نه ولی جایی که یکم کارم تموم شد که متوجه دیگه شدی. بیخیال نمی‌شدم اصلا. تو بازی ترید برنده میشیم روی موجای کریپتو میریم با بیت کوین قهرمان میشیم بازار سهام سود رو میگیریم هر روز یه راهکار تازه داریم با استراتژی و پیش میریم فارکس هم مثل یه دنیاست پولا تو جیبمون پر میشه رقابت دنیای ترید سخته اما ما میدونیم که چطور برنده شیم کریپتو کارنسی بیت کوین رو در